خوراک مدیتیشن و این کاراسا دوست دارم امتحانشونه. بخریمش. اسپیکر و شبخواب و بخوره با صدای طبیعت. آب میریزی توش، برشو میذاریم، روشنش میکنیم، چراغشو میزنیم، بخورشو میزنیم. اینم بخورش. شما در نظر بگی شب تو اتاق خواب گذاشتی یا مثلا میخوای مدیتیشن کنی. یه صدا رودخونه هم کم داره. صدای دریا بزن. آره گوشیدو بیار ببینیم وصل میشه آهنگ بذاریم. وصل شد. اسقاطی نومت تو دلت ما شدیم اسقاطی منی که به خاطرت شد موزیک بس کار میکنه. तूने मारी एंट्री यार दिल में बजी घंटी यार